تقریبا یه چند ماه پیش با خودم گفتم چی میشه اگه برم یه ویدیو درست کنم و به خفن ترین و سریع ترین فارم ماینکرفت دنیا از اول تا الان همین چند ثانیه پیش ریاکت بکنم و چیز باحالی میشه. آره نه همین دیروز کرفت یه ویدیو گذاشت و 10 تا از اینسین اکسپرت لول فارمز های ماینکرفت رو واسمون جدا کرده که ما بریم بهش ریاکت کنیم. ممنونم از کرفت اسپانسر این ویدیو. همین الان برید سابسکرایبش کنید با اینکه تو این چنل سابسکرایبش ندار. اوکی اول از همه ما داریم این تامنیل رو میبینیم و پشممون میریزه، چون هر کسی که اولین بار هم ماینکرفت رو بازی کنه میدونه که پورتال ندر بدون ابسیدیان دورش معنا نداره و اگه شما ابسیدیان رو خراب کنید پورتال خراب میشه. ولی چطوری اینجا ما پورتال رو بدون ابسیدیان داریم؟ سوال خوبیه. اوکی این ماب فارم از سنسیه ایول ماب فارم. من کاملا این فارم رو میشناسم، تقریبا یک سالی میشه که این فارم رو تو ذهنم دارم. بعد خواستم بگم که از این 10 تا فارم حداقل یه 8 تاشو میدونم چیه و 5 6 تاشو قراره توی مپ سروایول خودمون بسازیم اگه یک 18 بتونن دیزاینش کنن. من به هر حال بریم ویدیو رو ببینیم. من تا حالا این ویدیو رو ندیدم. این یه ذره که میبینید قرمز شده بخاطر اینکه دستم رو موس بود و همینطوری داشت واسه خودش نشون میداد. بریم ویدیو رو ببینیم. امیدوارم که کرفت واسه فارم اوکی داشته باشه. ببینم لینکشون رو گذاشته این زیر. لینکشون رو گذاشته این زیر. شاید بعدا مپشون دانلود کنم بریم خودمونم تست کنیم. چرا که نه؟ اولین فارم end of life فارم. تمام ماب‌ها رو سریع ترین همه رسنتی و ویکتور سهل ببینید چقدر سریعه. 6.5 میلیون آیتم در ساعت. The key factors of the farm are light and update suppression. Light and update suppression. اینا رو الان بهتون نشون میده چجوریه که عارفه هم میخواد نشون بده. Using suppressed light allows you to have the portal light level at 0, which means that the portals won't emit any light and make it possible for the mobs. میگه کل نور بازی رو صفر میکنه، یعنی هر جا که قرار باشه نور باشه صفر میکنه، مخصوصا نور خود پورتال، چون پورتال ندر نور میده از خودش و وقتی نور بده ماب داخلش نمیتونه اسپان شه و این نور بازی رو صفر میکنه. این دستگاه که الان قرار نشونتون بده. الان سرچ کنید ایول ماب فارم. اولین ویدیو همینه. لایت سپرسر. میگه حتی میتونید ازش استفاده کنید واسه اینکه برعکس عمل کنه، یعنی جایی که بلا نوری نیست روی کار کنید که اصلا نور باشه اونجا. اصلا این چیز خیلی اوپیه. And with the update suppression, you're able to break the obsidian blocks without breaking the portal inside. میتونید obsidian رو از پورتال جدا کنید. یه همچین چیزی. Like a cake, making the farm a lot more efficient and compact. Another interesting thing is the bat switch that is needed for this farm, since it spawns so many bats that they will just all fly around and eventually will crash the game. یه این دستگاه از نور صفر تشکیل شده، یعنی داخل این دستگاه هیچ نوری وجود نداره و کلی بت اسپام میکنه و این بت هم میتونه بازی رو کلا کرش کنه. مثلا میدونه دستگاه درست میکنن که یه مقدار خیلی زیادی بت اونجا باشن تا یه بت خفاش بیشتری اون اطراف اسپان نشه. خیلی فیچر گایدی کردن با این موضوع. There's a lot more interesting stuff that goes into building such a farm, and if you want to know more about this project, a link to the original creators will be down below in the description. ساخته این فارم فارم بعدی دراگون سلیر دراگون فارم. An ender dragon and instantly kill him. This one is designed by Fallen Breath and is as insane as it sounds. The basics of how the farm works is pretty easy actually. You shoot an arrow, the redstone system aligns the arrow and spawns a TNT. The TNT explodes, shooting the arrow down at an insane speed and killing the dragon with just one hit. این دستگاه تنها کاری که میکنه اینه که یه دونه تیر رو با 10,000 تا TNT اونقدر سریع پرت میکنه که دراگون رو با یه ضربه میکشه. What the fuck؟ faster the arrow is, the more damage it does. خفن And ساخته there are طرف. 12 TNT duping modules in this build, 12 تا providing you TNT. 240 240 تا TNTs in TNT. each shot. So the arrow is moving pretty fast. I will quickly show you how to حتی use دانلود this میتونی machine بکنیم since تست it's کنیم that اگه simple. First place بخواین. down the tree and یه ویدیو crystals دیگه. as usual, and use a piston to push the fourth one into place like this. Then go up into the machine and shoot an arrow right here. Now open this trap door and place down the fifth crystal. This will activate the farm as well as the dragon respawning cycle.
And now just wait and enjoy the show. 3, 2, 1, 240 and boom, the تا dragon is TNT. dead, and all it took was just one arrow and a pretty complex redstone cannon. If you wanna know more about this machine or download the world, then make sure to check out Fallen Breath's video down below. Next up, we have a super fast spruce tree farm by Floppy کل This one درخت رو produces فارم over میکنه. 460,000 logs per hour. 460,000 تا لاج چوب در ساعت. با این مقدار چوب مثلا نمیدونم چیکار کرد توی بازی. مثلا یک قصر درست کنی کلا از چوب که باید فیلم تندسی بره رو هوا. It uses a piston system to push the logs and remove the leaves once the tree has grown. After that, the logs are transported into the blast chambers where the TNT tubers will blow them up. There are 10 different TNT explosion chambers to make sure that all the logs are destroyed. After building the farm, you will probably never cut down another tree with your own axe. The rates are just so good. A video with more information and a word download can be found in the description below. But now onto something even bigger and more insane, and that's the Voidcraft SMP Gold Farm. It uses the same slice portals as the EOL mob farm and produces 1.65 million items per hour. I decided to include this one as well, since in addition to the good rates, it also looks really awesome. The main part of the farm is the nether, where a huge perimeter is dug out to maximize the zombie fight picking rates. And in the middle, there are the slice portals, teleporting instantly all the piglins into the overworld, where they are killed. One of the reasons why this farm is so effective is that it uses a TNT looting system. TNT looting which basically means system. that شما توی این فارم وقتی مثلا با همیشه لوتینگ دارتون یه دونه TNT رو روشن کنید، وقتی TNT بهتره انفجار اون TNT باعث میشه لوتینگ اعمال شه رو ماب مقابل. واسه همین کل ریتش با لوتینگه. پس 3000 گلد بلش در ساعت ماکسیموم. نه فکر نکنم 4000 گلد بلش در ساعت. The amount of XP this farm produces is more than a Minecraft player can even absorb. XP هم میده تازه. ظالب شد. To collect it, the XP just flows into the fire and gets destroyed. میگه اونقدر XP فارمش سریعه که پلیر نمیتونه اون رو جمع بکنه. واسه همین کل XP رو میسوزونن. شاید میتونه سریع‌ترین XP فارم بازی باشه. دو تا پلیر میخواد. بکنم دو تا پلیر میخواد. 100,000 آیتم در ساعت. per hour like most regular gold farms. ولی نگفتند گلد بدش در ساعت. ناراحت شدم. To the end, we have the cubic meters obsidian farm that produces around 240,000 obsidian cages to destroy the obsidian pillars generated. ویدر تنها مابیه که obsidian رو میتونه خود به خود خراب بکنه. دراگون با اینکه قوی تره ولی از توی obsidian رد میشه. واسه همین از ویدر استفاده میکنه تا obsidian رو بشکنن و از بلاچش استفاده کنن. اگه دراگون obsidian رو خراب میکرد تا الان 100 تا obsidian farm OP داشتیم. And spawning a new dragon. When the obsidian pillar gets blown up, the respawn ritual is cancelled by pushing the end crystal away from the middle structure. یه obsidian farm داریم. وقتی وارد end میشه یه دونه پلتفرم زیره پادش، دقیقا نمیدونم چند در چنده ولی از obsidianه و هر بار شما وارد end بشید یا یه آیتم وارد end بشه اون ریستارت میشه، دوباره ساخته میشه اگه خراب شده باشه. همین سیستم وجود داره توی اون ستونهای obsidian گنده وقتی دراگون ریسپان میشه. از همون سیستم داره استفاده میکنه تا کل اون برد رو obsidianش استفاده کنه. 240,000 تا در ساعت. یه لحظه صبر کن. ماشین حساب اینجا چی میشه؟ 240,000 obsidian در ساعت تقسیم بکنیم. خب ببینم چند تا چست obsidian میشه در ساعت. اوکی صبر کن. اول از همه هر چست 27 اسلات داره و هر اسلات 64 تا obsidian میگیره. 1728 obsidian توی هر چست. ما 1728 رو 240,000 رو بهش تقسیم میکنیم. تقسیم بر 1278 ها؟ چند بود؟ 87.
نزدیک به 200 تا تست ابسیدین در ساعت، نزدیک به 100 تا دابل تست ابسیدین در ساعت. دهنم گرفت. what the fuck. خیلی اوپیه. اینه این ابسیدین فارم میشه احتمالاً قرار سروایولمون بسازیم. You can easily enter the end without messing up the farm and killing yourself accidentally. All you have to do to start this مشکلی farm, که این the فارم farm داره and اینه که killing اگه yourself. اشتباه انجام بدید یه چیزی رو ویدر فرار میکنه، چون شما هر بار داخل اند میشید باید از داخل این داستانه بیاد روی این داستانه. اگه ابسیدین اگه به ویدر بخورید احتمال داره خیلی اتفاق بدی بیفته. To start this farm is flick this lever, go in here and hold down your right click with crystals AFK بلمس and the farm starts to AFK work. میکنی؟ Even has a 600,000 version of this farm, so if you need a آره lot of obsidian, دیزاین خیلی زیادی make داره. sure to قبلا check دیدم out his یکی video. 600,000 تا ابسیدین در ساعت بود. شما میتونید، چون ما 10 تا پلیر 12 تا پلیر داریم، 12 تا بورس داریم، واسه هر 12 تاش فکر کنم میتونید یه همچین کاری بکنید. منتها هر بورس با اون یک بورس فرق داره از نظر سایز و اندازه و اینا، از نظر کلوفتی و ناز و چیش، واسه همین یه ذره داستانه. Moving on, we ویدر have a اسکلتون نه فورترس فارم. نمیدونم چی، این یکی از بزرگترین فورترس فارم‌های بازیه. single dimension wither skeleton farm called Vizcay Pro, ویسکر and پرو. it's designed by 4 really talented players. 4 تا پلیر اینو طراحی کردن و تنها هم ویدر اسکلتون فارمه. پشما It's نزدیک به مثلا چقدر 25 تا ویدیو اسکول در دقیقه فکر کنم یه همچین really چیزیه. a work of art that produces 1800 withers 1800 ویدیو اسکلتون در ساعت چقدر میشه؟ ماشین سال من کو 1800 تا در ساعت. 1800 رو تقسیم بر 60 کنی 30 تا در دقیقه. اوکی نزدیک گفتم ولی نه به اندازه کافی. skulls per hour and can be switched between only being a wither skull farm to also being a fortress mob farm. همه دکمهش رو میزنید فورترس ما فارم میشه، یعنی هم میتونه گولد فارم بشه، هم میتونه بلیز فارم بشه، هم میتونه ماگما فارم بشه، هم میتونه اسکلتون عادی فارم بشه. کلا هر مابشو بتونه رو فورترس اسپان شه و همین دو دشمنش رو بزنید که همه ماب رو ایگنور کنه، فقط ویدر اسکلتون اسپان کنه. این خر 1800 تا The clock اسکل در period of ساعت. this farm can be easily changed between a lag friendly farm دکمهش رو and میزنید being بلیز as اسپان efficient. میکنه. البته بلیز اسپان نمیکنه، بلیزایی که مثلا اسپان کرده رو مثلا اینطوری حذف میکنه، دراپشون رو مثلا میندازه تو آتیش. as possible. With this farm everything has been thought through, so I can خیلی keep on اوکیه. این talking سیار about ما this for a نمیتونیم long بسازیم time. So سروایول. if you want to know everything, make sure to check out the original creators من اینا رو video. دانلود میکنم He تست explains میکنیم، مشکل everything over نداره. there and also has a word download. Let's take a گاردین look at فارم، اینو میدونم کدوم گاردین this فارمه. Guardian XP farm now. نه این Designed اون by نیست. اینکسوفور. این انکسوفور یکی از فارمرهای مورد علاقمه الان در حال حاضر. این انکسوفور چنلش هم میتونیم نگاه کنیم، چون الان دارم کل اسکرینمو رکورد میکنم یه ذره راحت تری میتونم هر جای یوتیوب که خواستم برم ویدیوش رو ببینم. انکسوفور چنلش خیلی چنل باحالیه. الان خیلی از فارمه که قراره بسازم رو دارم از چنل انکسوفور میخوام الگو برداری کنم و واقعا فارماش خیلی اوپیه که داشته بد پیگز بازی میکرده قبلا. اوکی مثلا هانی فارمش خیلی فارم اوکیه، شالچر فارمش خیلی فارم اوکیه، گاردین فارمش الان داریم میبینیم خیلی فارم اوکیه. بعد استکینگ ریت فارم داره، لوتینگ سلایم فارم داره، گولد فارم چه قراره توی سروایولمون بسازیم، ویدیو اسکلتون فارم چه قراره توی سروایولمون بسازیم، بارترینگ تریدینگ فارمش هم چه قراره توی سروایولمون بسازیم. کلا قراره بسازیم همه اینا که این فارم داره رو. You might think that, well, that's not insane, but let me explain. This is a Guardian XP farm that produces around 180,000 180,000 XP در ساعت و همچنین لوت گاردین ها رو فکر کنم میتونه نگهداری XP per کنه. hour, so it's perfect. There Perfect. is no lag when AFKing for hours, No lag. and you will get as much چطوری XP میشه نو لگ وقتی 108 خورده 1000 تا XP میاد روت یهو؟ possible when using the farm. The design is also super simple. Just some bubble columns, portals, and you're یعنی done. احتمالاً I would say میسازم. that it's a must-have احتمالاً farm, واسه even اولین in the XP end فارممون game, اینو to quickly بسازیم. get some XP, and by some, I mean the maximum amount possible.
اینکسوفور also has a build tutorial on it on his channel, so if you're interested, check it out below. کاکینگ ریت فارم. این ریت فارم هم خیلی دوست دارم که اصلا مشخصه چیه. نگاه کنید 80,000 تا امرالد بر ساعت. By cooking. This farm produces around 380,000 items per hour and 200,000 of them are emeralds. 200,000 تا امرالد بر ساعت. پس چرا تو ویدیو خودت گفتی 80,000 تا؟ چه کرفت؟ What do you think? Are relatively new things in Minecraft. They work by shifting the raid center at least 96 blocks away from the player, allowing the player to hit the villager captain and quickly get the new bad omen فکر کنم TNT داستان TNT looting raid. This means you are stacking the raids. The farm itself looks super cool when activated. There are 12 sorters and shulker box fillers in the collection area. Since this farm is so fast, it needs a massive اینقدر آیتمش زیاده که همینطوری مستقیم نمیره تو چست، که مثلا آره از طریق هاپر بره تو چست. همچین چیزی ما اینجا نداریم. آیتم میاد توی دستگاه آیتم رو میبره تو شالکر باکس میره تو چست. یعنی همینطوری نمیده داخل چست. همینطوری عجیب بود تا خود ناموس دنیا باید چست میذاشت زیر زمین. collection area. Also a small nether site that kills the یه بخش داره که رویدر میکشه واسه خودش تو ندر. Avengers and so vex traps next to the farm to get rid of those. وکس دارم تو این طرف کنه که اذیت نکنم پلیر رو. I built this farm once and I would say the hardest part of building is the sorting and filling systems. They are quite compact and it takes a bit more time to understand them. But other than that, it's a super useful farm. Super useful farm. بس یه ویدیو بهتون نشون بدم همین الان یهویی، چون دارم کل سفر رکورد میکنم و این هر 1000 سال یک بار اتفاق میفته. میریم داخل خود تل کرفت. خب کرفت رو من خیلی دوست دارم به دو دلیل. یک، فارمچ آموزش میده که اوکیه، و سری سروایول خودش کرفت که شما میبینید اینجا رو. خب این کاکینگ، این ویدیویی که در مورد رید فارم ساخته بود، من همین ویدیو رو دیدم و شما اگه بیاید پایین توی سری سروایولشون 150,000 تا بلاک امرالد رو باشون بیکن ساختن و حس بزنید از کجا اومده این همه امرالد. آره از طریق خود کاکینگ رید فارم که ساختن. به درد میخوره. اگه بخواید یه دونه بیکن با 150,000 تا بلاک امرالد درست کنید، آره حتما بهتون پیشنهاد میکنم این کاکینگ رید فارم رو بسازید. توصیه میکنم که یکیشو بسازیم. باشه بس ما یکیشو میسازیم، ولی چون گفتی یکیشو حداقل بسازیم، ما 3 تا از این کاکینگ رید فارم رو میسازیم تو سروایولمون حتما. هاگلین فارمشه، میدونم، اینم دیدم قبلا. تو اینستا دیده بودم من این ویدیوشو. 1,000,000 آیتم در سر که ترکیبی از لدر و پورکچاپ پخته است. از همون روشی که ایولما فارم استفاده میکنه. نگاه کنید اینو. ویدیوشو دارم نگاه میکنم دارم لگ میشم. فکر کنم مثلا تو ماینکرفتم مثلا همچین چیزی درست کنم. 3 میلیون آیتم در ساعت چی شد؟ چه رخ داد؟ آیرون فارم خودش کرفت رو داریم اینجا که همون آیرون فارم ساده و معمولیه که 20 ازش ساخته. من نفهمم این چه مثلا این چه افتخاری داره که مثلا توی یه آیرون فارم ساده رو 20 بار بسازی. من میخوام آیرون فارم پورتال آیرون فارم خودم رو 10 تا بسازم که اصلا ریتش در برابر ریت این فارم پشم. البته ریت اون در برابر ریت فارم که قرار بسازم پشم نیست. Farms now. We ourselves have built a pretty big one in our server and also made a video about it. ویدیوش هم هست. Iron farms is that villagers are only able to spawn golems once every 35 هر 35 ثانیه یه گولم اسپام می‌کنه، در که فارمی که قرار بسازیم ما تو سروایولمون هر 10 ثانیه فکر کنم یه گولم اسپام میکنه. هر 10 ثانیه 4 تا گولم اسپام میکنه در حقیقت واسه ما. Iron farm can produce around 400 iron per hour. 400 تا آیرن در ساعت واسه هر از این سلولا. یعنی تو مثلا 10 تا از این بسازی 4,000 تا آیرن در ساعت میگیری که وحشتناک زیاده. The easiest way to scale up your iron farms is to just build more cells and with more villages. ریت بیشتر، سلول بیشتر، و این هیچ ربطی به همه ویدیو که تا الان دیدیم نداره. یعنی تو آره
but our farm doesn't even come close to what other players have done. For example, this iron farm that ready این آیرون فارمی که قرار ما بسازیم Elias port طرف ساخته اینو و دست چپش که میخواد غذا بخوره اینستنت گلدن اپل گرفته دستش. بعد مثلا میگین اوکی این یه پلیر عادیه، این پلیر عادی نیست، به عنوان غذا اینستنت گلدن اپل میخوره، پس طبیعی آیرون فارمش این باشه. it produces around 100,000 iron per hour. 100,000 آیتم در 100,000 آیرون در ساعت. Even bigger iron farms that we don't know about. I hope this keeps یا اونقدر اوپی مثلا هیچی در موردش نمیدونیم، مثلا حرف نزنیم بهتر. 100,000 تا آیرون در ساعت. چه ویدیو شو دیدیم، همه ویدیوهایی که هست اینجاست و احتمال میدم نصف اینا لینک دانلود مپ هم دارن که بتونیم بریم، حداقل نصف اینا لینک دانلود مپ دارن، میتونیم بریم نگاه کنیم، مپشون رو دانلود کنیم، ببینیم داستانشون چیه. اگه بخواید میتونیم اینا رو تست کنیم. اما صرفا میخواستم 10 تا از خفن‌ترین رو ببینم که بازم خیلیاشون نبودن. مثلا من انتظار داشتم مثلا دراوند فارم داشته باشه، ایول دراوند فارم، ایول دراوند فارم این تو باشه تو این لیست. انتظار داشتم اینا باشن. بذار ببینم هست اصلا ساخته شده همچین چیزی نیست واقعا. مثلا ایول ماب فارم اینجا نیست باشه. مثلا انتظار داشتم ایول ویت فارم باشه. فکر کنم ایول ماب فارم خودش ویت به اندازه کافی اسپام بکنه که اصلا لازم نباشه واسه ایول ویت فارم. مثلا این الان خیلی اوپیه. بعد ایول ویت فارمه، نمیدونم مادر اف شاکر فارمه. بذار ببینم. مثلا من انتظار داشتم این فارم باشه 56,800 تا شالکر شل در ساعت. انتظار داشتم این فارم باشه اونجا ولی نبود. اصلا ببینی شما فارم رخ فارم رو میبینی میترسی چه برسه بخوای بسازی و تازه با لوتینگ هم کار میکنه که چه اوپی اصلا ببینی. بعد مثلا فارم دیگه مثلا چه فارمی میتونست باشه که نبود. اکثریت رو گفت ولی باز کامل نبود. یعنی من انتظار داشتم 20 تا فارم اینجا باشه نه 10 تا، ولی اوکی بود. بازم چند تاشون ندیده بودم قبلا. بازم لینک ویدیو اصلی رو میذارم واسهتون تو دیسکریپشن ببینید. لینک چنل اینکسوفور هم میذارم تو دیسکریپشن ببینید. خیلی فارم اوپی آموزش میده و خیلی هم ساده است. فارماش در عین حال که اوپی خیلی ساده توضیح میده، یعنی اونقدر پیچیده نیست فارماش. و سری سروایوال هم که از دست ندیم دیگه. ما قراره همینا رو توش بسازیم. 5-6 تا هم قراره بسازیم مثلا کدوم چی به چیه. بعد داره مرسی از اینکه ویدیو دیدید. لایک و سابسکرایب یادتون نره و اینکه اگه بازم دوست دارید که ریاکت بذارم خب نمیذارم. اگرم بخوام بذارم توی چنل دیگه احتمالاً میذاریم. و کلا چون برنامه این بود که ریاکت داشته باشیم اینو گذاشتم. ریاکت قبلی هم ویدیوش پرایوت شده، اینم احتمالاً دارن پرایوت میکنم. بگذاریم همین. لایک و سابسکرایب یادتون نره. اگه فارم خیلی اوپی دیگه میشناسید لینکش رو واسم توی کامنت ها بذارید. اگه پارت 2 قرار داشته باشه این ویدیو چه نداره نگاه میکنیم. دمتون گرم. مرسی از اینکه ویدیو دیدید و تا ویدیو بعدی خداحافظ.